سلام دوستان خوبم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام کار با دوربین گوشی S22 FE رو سامسونگ بهتون یاد بدم. کل تنظیمات دوربینش رو میخوام بهتون یاد بدم و تمام قسمتایی که داره، ویدیو، فوتو، سینماتیک، همه رو میخوام بهتون توضیح بدم و بدونید که چیکار بکنید، چه تنظیماتی رو قرار بدید و اصلا چه امکاناتی داره این گوشی. امیدوارم که آموزش خوبی باشه و حتما من رو سابسکرایب بکنید. امیر حیدری نقطه فوتوز، هم در اینستاگرام، هم کانال یوتیوبم، هم کانال آپاراتم. امیر حیدری نقطه فوتوز، همشون یک اسم هستن و در خدمت رومینا هستیم. امروز مدل من قرار باشن تا این ویدیو خوشگل رو برای شما ضبط بکنیم. یه پیج خوبم داره رومینا. اسم پیج چی بود؟ روم 32 3 تا آی. صدای خوشگلی هم داره. خب ما شروع میکنیم تا ببینیم میخوایم چیکار بکنیم و چه تنظیمات رو باید داشته باشیم تا بهترین کیفیت رو برای موبایل گرافی، عکاسی و ویدیوگرافی حرفه‌ای به دست بیاریم. این آموزش مشترکه برای تمام گوشی‌های سامسونگ و اگر این آموزش رو ببینید میتونید از دوربین و تنظیمات سری سامسونگ به راحتی استفاده کنید. خب این پایین ببینید بالای فوتو یه دونه نیم، 1 و 3 زده. رو نیم بزنید، اینها لنزهای این گوشیتونه. ببینید 3 تا لنز داریم ما. یکیش حالا مثلا اولترا واید، یکیش واید، یکیش حالا مثلا نورمال لنزتونه که البته من دقیقا نمیدونم این تله داره، تله فوتو یا نه. این رو 3 که میزنیم آره تله هم داره. پس روی 1 که میزنیم نورمال لنزمونه. قوی ترین لنز رو گوشی ها روی نورمال لنز میذارن، روی اون حالت میذارن و یک بازه‌ای رو به شما میده. ببینید اینو زیادش که میکنی یا کمش که میکنی، ببین اگر دقت بکنید توی سیستم خیلی خوب نگاه بکنید، اون لنزی که کیفیتش بالاتره همونی که روش 1 زده یا نورمال لنزمونه. پس شما اگر خواستید بهترین کیفیت رو داشته باشید میتونید روی حالت نورمال لنز عکس و فیلمتون بگیرید، مگر اینکه مجبور بشید برید رو حالت واید یا تله. خب بریم این بالا دست چپ ستینگ رو ببینید. سن اپتیمایزر، این نور و کنتراست اینا رو اگر این بزنید خیلی بهتر میکنه. و اسکن داکیومنت ان ستینگ گزینه بعدیشه که اگر این گزینه رو فعال کنید، اگر داکیومنتی چیزی داشته باشید اون رو برای شما خودش اسکن میکنه. و فکر کنم قدیما فقط انگلیسی ها رو، تکست های انگلیسی رو میتونست تشخیص بده، الان فکر کنم فارسی را هم میتونه. اسکن QR کد. QR کد اگر جایی داشته باشید این گزینه رو زده باشید، دوربینتون رو بگیرید روی اون QR کد، برای شما قشنگ QR کد رو میخونه. یه قسمت داریم به نام واترمارک. واترمارک زمانی که شما میزنید یک زیرنویسی رو زیر عکساتون برای شما قرار میده. خب اگر آنش کنید هر عکسی که میگیرید با واترمارک، اگر آفش کنید اون واترمارک زیرنویس رو برای شما نمیذاره. شما میتونید چیزایی که میتونید اضافه کنی بهش، ببین من آنش کنم، شما میتونید مثلا من خودم واترمارک عکسام امیر حیدریه و زیرش هم نوشته که امیر حیدری نقطه فوتوز که آدرس پیجم و کانال هامه. البته اون لوگو طراحی کردم و عکس یه دوربینم هست. اینجا فقط شما میتونی یک نوشته داشته باشی. مثلا من اینجا رو میکنم امیر حیدری نقطه فوتوز. خب سیوش که بکنید ببینید این واترمارک رو دقیقاً همینطوری میندازه زیر این پیکچر یا همون تصویری که گرفتی. اگر دیت و تایم هم بخوای تیکاشو بزنی برای شما اینها رو هم لحاظ میکنه. اگر هم آفش بکنید ببینید برش میداره، اصلا بدون واترمارک برای شما قرار میده. بریم تو ادوانس. این دوتا گزینه خیلی مهمه. ببینید یه دونه های افیشنسی پیکچرز و یه دونه را کپیزه. اگر این های افیشنسی رو بزنید HEIF هم برای شما ریکورد میکنه یا ذخیره میکنه. البته کامپتیبل نیست با خیلی از سیستم ها. من خودم های افیشنسی پیکچرز رو فعال نکردم، اما را رو همیشه میگیرم چون را یه فرمت خامه و من توی
ادیت، حالا چه با فتوشاپ چه با لایت روم، دست و بالم بازتره برای ادیت رنگ و نور. اگر هم نمیخواید ادیت خاصی انجام بدید، همون جی پگ برای شما کافیه و این گزینه را رو هم غیر فعال بکنید. حالا من اینجا فعالش کردم. خب برگردیم. این برای استابلایزر ویدیوتونه. زمانی که میخواید ویدیو بگیرید، برای اینکه نلرزه و یه استدی شات یا استابلایزری داشته باشه، فعال باشه، که تقریبا فکر کنم 1-2 ساله توی گزینه‌های ویدیوها کامراهای دوربین اضافه شده. این رو حتما آنش بکنید، تیکش رو بزنید و بریم ادوانس ویدیو آپشن. اینجا میگه برای ویدیوهاتون های افیشنسی باشه یا HDR میخواید، گزینه پایینش. های افیشنسی من باز نمیگیرم، چون ویدیوهایی که میگیرم همون فرمت HD و نه 4K که میخوام بگیرم 30 فریم یا 60 فریم کافیمه، نمیخوام های افیشنسی باشه. در همون حدی که خودش میگیره کافیه و خیلی هم حجیم نمیشه کار و تو هر دستگاهی هم میخونش. گرید لاین رو اگر بزنید یه سری خط برای شما میاره و ببینید این خطا این هاست. 2 تا خط عمودیه و 2 تا خط افقیه که شما میتونید 1/3 ها رو و نقاط فعال رو روی این پیدا بکنید و بهترین عکس و فیلم رو داشته باشید. برگردیم تو ستینگ. لوکیشن تگز هم که حالا اگر خواستید بزنید که حالا کجا این عکس رو گرفتید و یا این ویدیو رو کجا گرفتید. شوتینگ متد، اینجا چند تا گزینه به شما داده که بتونید شما فعال کنید اون حالا شاترتون رو، یا بر شما شات بزنه یا ویدیو شروع بشه به گرفتن، که این گزینه‌هاشو بخونید ببینید کدومو دوست دارید. خب اولیشو من خودم گذاشتم روی این گزینه که این ولوم آپ رو که میزنید این گوشه برای من عکس بگیره، اگرم در حالت ویدیو و سینماتیک اینا باشه که اونو بزنم شروع میکنه به ریکورد. خب یه سری تنظیمات ببینید زده setting to keep. این تنظیمات رو برای شما نگه میداره. کامرا مودتونه، سلف آنگل و فیلتر و سوپر استدی و اینجور چیزاست. من سوپر استدی رو میزنم چون خیلی باعث میشه که باز یک حرکت نرمتری موقع ویدیو گرفتن داشته باشیم. فیلتراش هم اگر خواستید استفاده بکنید این گزینه رو میتونید بزنید. بقیه‌اش هم مشخصه کاملا چی هست. فقط میخوام سریع توضیح بدم از اینجا رد بشیم. ریست ستینگ هم اگر یه زمانی خرابکاری کردید، یعنی یه سری تنظیمات انجام دادید که بعداً دیدید خراب شد، ریست ستینگ رو بزنید، کل تنظیمات برمیگرده، تنظیمات دوربین برمیگرده به تنظیمات پیشفرض کارخانه. خب ما از ستینگ خارج بشیم، بیایم قسمت فوتو رو توضیح بدیم دوباره. این بالا دست چپ اولیش که ستینگ بود، بغلیش ببینید یه حالت اینجوری مثل رعد و برق دیگه، این همون فلشمونه. 3 تا حالت داره. اگر این خط روش باشه یعنی فلشت آفه، نور کم باشه یا زیاد باشه فلش نمیزنه. اگر حالت اوتو یا ای زده زیرش بزنی خودش سنس میکنه، نور سنجی میکنه. اگر نور کافی باشه فلش نمیزنه، نور کم باشه خودش فلش میزنه. و حالت سومش هم همیشه فلش میزنه، یعنی آف نیست اوتو هم نیست. من الان بزنم ببینید فلش زد، دیدید فلش زد. یه دونه دیگه بگیرم از مدلمون رومینا، فلش زد. خب من اینو الان آفش میکنم چون زیر نور آفتاب هستیم و من با نور پردازی چون کار میکنم نیاز به فلش ندارم. گزینه بعدیش تایمره. ببینید 2 5 10. معمولا کسانی که دستشون میلرزه و نمیتونن خوب نگه دارن گوشی رو روی 2 بذارن، چون زمانی که اینو 2 رو میزنی ببینید من زدم بعد از 2 ثانیه خودش میگیره و زمانی که اینو فشار میدی یه لرزش میده به گوشی دیگه، همون باعث میشه یه ذره کیفیت عکستون خراب بشه. خب اگر هم خواستید حالا تو خانواده چیزی یا رو پایه بذارید، بدید برید تو اون جمعی یا جایی لوکیشنی از خودتون عکس بگیرید، میتونید روی 10 ثانیه یا 5 ثانیه بذارید و بعد از 10 ثانیه از شما عکس بگیره. این یکی کادرمونه. ببینید 3:4 داره، 9:16، 1:1 و فول، یعنی فول اسکرین کل صفحه رو برای شما پوشش میده. من روی 3:4 میذارم یا روی 9:16 میذارم. اینطوری پورتریتی باشه این میشه 16:9 که الان تلویزیونامون هم تقریبا آره دیگه وایدن و 16:9 میگیرن. اما خب من الان اینطوری دارم ایستاده میگیرم تصویر رو که برای من
9 به 16 بگیره. ببینید 9 به 16 یه ذره بازتر میشه. من بذارمش روی، دیدید بازتر شد. اما من همون 3 به 4 بسمه فعلا. گزینه بعدی موشن فوتوه. زمانی که موشن فوتو رو من آنش کردم. موشن فوتو یه حالت لایو توی سری گوشی ها زده لایو. موشن فوتو ببینید زمانی که من اینو میزنم یه حالت، یه حرکت کوچولو به این تصویر اون میده. دیدید یه حرکت کوچولو مثل لایو توی سری از جوابش میگن لایو، به این گوشی ما، به این عکس ما میده که من آفش میکنم. این 2 ثانیه رم بذارم روی 0. این حالت آخری هم فیلترامونه که حالا شما بخوای از کدوم فیلتر استفاده بکنی، این دیگه میشه سلیقه شما یا صلاح دیدتون تو چه محیطی باشه. خب من از این برگردم، بریم حالت پورتریت هم بگم چون کنار فوتوه. ببینید یه دونه ضرب در 3 داره، یه دونه 1 داره. این لنز هاتون رو متفاوت میکنه. 1 واید تره میاره عقب و 3 زوم میکنه برای شما. خب حالا من روی همین زوم از این مدل زیبامون میخوام بهتون نشون بدم که روی پورتریت باید چیکار بکنید. ببینید مهمترین بخشی که در اختیار ما میذاره پورتریت اینه که شما بک‌گراند رو میتونید بلر کنید یا همون فلو کنید. ببینید اینم یه سری از چیزایی که برای شما قرار میده، پریستاییه. حتی اینو ببینید الان پشت رو سبز کرد برای ما، انگار که کروماکی گذاشتیم، پرده کروماکی گذاشتیم و بعدا میتونید این سبز رو توی ادیت به جاش یک بک‌گراندی که دوست دارید بذارید. اینم که بلر اولین گزینه‌شه. مابقی هم بنا به صلاح دید یا کاربرد شما میتونید تغییرش بدید. خب اینجا هم ببینید یه دونه اینجا نوشته افکت استرنج. روی گوشی‌های دیگه یا مثلا روی آیفون زده F، یعنی F رو تغییر میده و شما با این میتونید ببینید اینجا وضوح شد کامل، یعنی بک سوژه منم الان کامل وضوحه، مشخصه. اگر اینو ببرم بالا بکش دیدید. خب اینجوری تنظیم کنم بک‌گراندش کاملا بلر یا فلو شد. پس این گزینه توی پورتریت در دسترس ما هست. خب پورتریت چیز خاص دیگه ای نداره، بقیه تنظیماتش مثل همون فوتویی که گفتم میتونید برید اونجا ببینید که من چه چیزایی رو درس دادم. بریم روی قسمت ویدیو. خب ویدیو همین تنظیماتی که اونجا گفتیم اینجا هم هست و رو قسمت فوتو بهتون گفتم که چه تنظیماتی هست و میتونید برید ببینید که چیا رو گفتم. این بالا دست چپ ستینگ بود، بعدش فلش بود که بهتون گفتم این حالت فلش رو قطع میکنه. گزینه بعدی که A نوشته اوتوش میکنه، اگر نور کم باشه خودش فلش رو روشن میکنه و بعدیش هم کلا فلش روشنه، چه نور کم باشه چه کم نباشه. من اینجا آفش میکنم الان. این آقایی که اینجوری داره میدوه این همون استدی شاتمونه که تو حرکت باعث میشه ویدیوهای ما نلرزه. ببینید اینو الان گزینه‌شو فعال کردم، سوپر استدی شاته و فقط یه سری اتفاقات میفته، مثلا شما رو محدود میکنه، نمیذاره مثلا فریم ریت های بالاتر رو بگیرید. من آفش کنم. ببینید فول اچ دی 60 فریم من اینجا میتونم بگیرم و 4K مثلا 3060 هم میتونم بگیرم اولترا اچ دی. خب اما اگر من این رو روشنش بکنم فقط قفل میشه. ببینید کم رنگ شد، فول اچ دی 30 فریم فقط، یعنی استدی شات ما روی همین گزینه فعاله در گوشی S22 FE سامسونگ. اینو آفش کنم. این 9 به 16 هم که ببینید 1 به 1 و فول و 9 به 16 داره. ببینید قاب اینستاگرام مثلا 1 به 1 هم توی پست هایی که میذارید قبول میکنه، یعنی استانداردش 1 به 1 و 9 به 16 هم که همین حالت ایستاده است که اگر این رو این شکلیش بکنم میشه 16 به 9. خب و فول اسکرین هم که کل صفحه گوشی شما رو فول برای شما تصویر میگیره. من روی فول نمیذارم، ویدیوامو روی 9 به 16 میذارم. و حالا بریم رو قسمت مور.
به به، اینجا کلی کاربرد داریم تو قسمت مود. اولیش پروه. پرو در حالت عکاسیه. دیدید یه دونه زدم روی این گردالی سفید و بر ما عکس گرفت. ایزوتون رو میتونید دستی تغییر بدید. بیارید این انتها مثلا روی اتو بذارید، ببینید این منوال رو بزنید روش میشه اتومات، خودش تشخیص میده که ایزو چی باشه. اگر میخواید بدونید ایزو چیه، من توی کانالم گذاشتم تعریف ایزو رو، میتونید برید ببینید. اما اینجوری بهتون بگم که ایزو یک نوریه که خود پیکسل های اون تصویر رو برای شما روشن میکنه تا اگر تاریک بود روشن‌تر بشه، و هرچی ایزوی شما بالاتر بره روشن‌تر میشه تصویر، اما کیفیتش میاد پایین و خیلی جا نویز میندازه. پس باید سعی بکنیم ایزو رو ما در یک حد معقول نگه داریم و پایین باشه بهتر. اسپید، شاتر اسپید ماست. سرعت شاتر رو اینجا راحت میتونید با این کم و زیاد بکنید. یه نکته بهتون یاد بدم، اگر رفتید تو یک جایی دیدید فلیکر داره میندازه، داخلی بود، لامپ های روشن بود و داشت پرپر میکرد و توی تصویر دیدید داره اذیت میکنه، شما حتما بیارید روی 1/50 شاتر اسپیدو یا روی 100، یعنی با فرکانس برق شهر هماهنگش بکنید، دیگه پرپر توی عکاسی و فیلم برداری، مخصوصا توی فیلم برداری دیگه پرپر نمیکنه. خب هرچی سرعت شاتر میاد پایینتر، توی عدد اول اینو توضیح بدم، توی عدد زده 1500، این یعنی سرعت شاتر من 1500، چون توی مخرجه سرعت شاتر من چی شده؟ رفته بالا و تاریکتر شده. اگر اینو بیارم پای مثلا روی همون 100 و روی 1/50 ببینم داره، روی 1/50 1/50 کمتره دیگه، سرعت پایینتریه نسبت به 1000 مثلا. وقتی چون سرعت پایینتره، نور بیشتر، زمان بیشتری داره وارد دوربین بشه، پس شما روشن‌تر میشه عکستون. اینو تنظیمش بکنم که اوور نشه، اوور اکسپوز نشه. امیدوارم متوجه شده باشید سرعت شاتر رو چجوری تنظیم میکنن. ایوی هم برای همون نوردهیه که شما میتونید تنظیم بکنید که در چه حدی میخوایم نوردهیم تنظیم بشه. فوکس، ببینید چند تا حالت فوکس یا وضوح داره. شما مالتیش اگر بکنید یه بخشای زیادی رو برای شما فوکوس میکنه، بعد نگاه کنید روی سوژه که بزنید الان فوکوس پیدا کرد سوژه رو. یه قلق بهتون یاد بدم، تو آموزش‌های دیگه هم گفتم، چون من تمام موبایل‌ها رو دارم آموزش‌های کار با دوربینشون رو میذارم. S23 FE رو گذاشتم از سامسونگ، آیفون رو گذاشتم 13، آیفون 13 پرو رو گذاشتم، همینطوری دارم کار میکنم و میذارم. کار با مثلا دوربینای هواوی رو گذاشتم، هواوی هم دوربینای خیلی خوبی داره، البته حیف که توی ایران تحریمه. توی اون آموزش هم گفتم اگر روی سوژه بزنید، هم نورسنجی رو نسبت به سوژه انجام میده، هم فوکوس رو. حالا اگر قفل کنید نگه دارید ببین AF و AE قفل شد، الان دیگه اگر یک چیزی از این جلو رد بشه، فوکوست و نوردهی به هم نمیریزه، یعنی این سوژه رو دیگه سنس نمیکنه. روی همین سوژه‌ای که اونجاست، رومینا رو الان روی اون من یعنی دقیقش همین، از فاصله این تا رومینا اینجا الان قفل شده. رومینا اگر فاصلهش تا این دوربین تغییر بده، این دیگه به هم میریزه ها، یعنی فوکوس یادتون باشه با تغییر فاصله به هم میریزه. خب الان اینم قفل فوکوس و قفل نوردهی رو هم بهتون یاد دادم. وایت بالانس رو هم اینجا شما میتونید تغییر بدید، سردترش بکنید اگر مقدار کلوین رو کم بکنید، یا گرمترش بکنید اگر مقدار کلوین بره بالا. خب نور روز معمولا رو هولوش 5000 خورده‌ایه دیگه، الان هم ما بیرون هستیم. اگر هم اتو رو بزنید اینجا 4700 تشخیص داد. بله من رو حالت اتو زدم، اینجا رو 4700 کلوین تشخیص داد. خب این از پروی عکاسی مونه. برگردیم تو مور دوباره. یه پرو ویدیو هم داریم. توی پرو ویدیو هم همین اتفاقات میفته. شما ایزو رو میتونی اتومات کنی یا دستی تغییر بدی. اسپید همون سرعت شاترمونه که میتونی تغییر بدی، و گفتم اگر یک جایی بودی فلیکر میزد، پرپر میکرد نور، مخصوصا تو مثلا توی ساختمون ها که
حالا مهتابی باشه چیزی پرپر میکنه، حتما روی 1/100 یا 1/50 بذارید سرعت شاتر رو، اون پرپره از بین میره. فوکوس هم که گفتم اینجا میتونید تغییر بدید، سنتر یه نقطه‌ای فوکوس بکنه یا کجا رفت، یا مالتیش بکنی نقاط بیشتری رو فوکوس بگیری، یا منوالش بکنی دقیقاً خودت بگی که کجاها رو کدوم نقطه ها رو فوکوس بگیره. ببینید با این هم میتونید تغییر بدید. زمانی که این پایین رو به رو حالت منوال اینو تغییر میدید، بک‌گراند رو میتونی فول فوکوس بکنی، خود سوژه رو فول فوکوس بکنی و تنظیم بکنی که چی میخوای. این لفت و رایت هم که این گوشه بالا دست چپ داره میزنه، این صداییه که الان میکروفون فعال شد چون رو حالت ویدیوه و داره میتر صدامونه. خب وایت بالانس هم اینجا رو حالت اوتو 4600 کلوین برای ویدیو تشخیص داده که میتونید اینو روش بزنید منوال بشه و خودتون تغییر بدید. حالا تصویر رو خواستید گرمتر یا سردتر بکنید، بستگی داره که چه ویدیویی با چه مضمونی و چه سلیقه‌ای میخواید بگیرید. میکروفونش هم زده اومنی 1 2 3 4 1 2 3 4. این فکر کنم دسیبل رو تنظیم میکنه، ننوشته چیه، از -12 تا -12. من فکر کنم دی بیشه و مقدار سطح صدا رو برای شما تنظیم میکنه که بخوای کمش بکنی اینو میاری این طرف. آره این میترا اومد پایین، مقدارش کمتر شد و این رو که بردم بالا ببینید میترا رفت بالاتر. پس این همون مقدار دسیبله و خودتون میدونید که هر 3 دسیبل یعنی 2 برابر سطح صوت. اگر روی 6 بذارید یعنی 2 بار 2 برابر کردید صدا رو، سطح صدا رو. برگردم. خب اسلو موشن و سوپر اسلو موشن و پورتریت ویدیو و اینجور چیزا رو هم داریم. پورتریت ویدیو رو برم بهتون بگم. روی آیفون مثلا پورتریت ویدیو رو زده سینماتیک، یعنی شما به راحتی میتونید از یک سوژه‌ای فیلم برداری بکنید که بک‌گراندش رو راحت بتونید فلو کنید. 2 تا لنز هم داره، 1 و 3 که این برای شما تله میکنه و این مدلمون رومینا رو ببینید. الان من قفل کردم فوکوس و اکسپوژر رو، خارج شدم، ببخشید پورتریت ویدیو. خب ببینید اینجا دوباره میتونید بک‌گراند رو بلر کنید، کالر پوینت ها ببینید چه تغییری داد و میتونید باش بازی کنید، یه سری تغییرات انجام بدید. اینجا هم گلیچ، اینا یه سری پریسته که سامسونگ گذاشته روی S22 FE و با این مقدار میتونید هر مقداری که میخواد به این اضافه بکنید. شبیه این افکت شبیه ویدیوهای قدیمی شد. خب این رو هم برگردم. پورتریت ویدیو رو هم گفتیم. اگر میخواید اسلو موشن و تایم لپس رو خوب یاد بگیرید، من یه ویدیویی گذاشتم در مورد هواویه، اونجا خیلی خوشگل و مفصل در مورد اسلو موشن و تایم لپس توضیح دادم و اونجا میتونید این ویدیو رو یاد بگیرید چون فرمول داره، هم تایم لپس هم اسلو موشن فرمول داره که شما مثلا اگر میخواید فلان ثانیه اسلو موشن داشته باشید چه مقدار باید کمش بکنید. بعد بین بیت ریت و سامپل ریت و اینا یه فرمولی هست، یه رابطه ای هست بین ضبط و پخش، یه رابطه ای است. اینها رو توی اون ویدیو گذاشتم، برید اونجا ببینید. برای این آموزش تا همینجا کافیه، خیلی طولانی شد، سرتون رو درد آوردم، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما من رو سابسکرایب کنید و این لطفیه که شما میتونید در حق من داشته باشید تا من بتونم همچنان ادامه بدم و کارهای بیشتری رو ضبط بکنم و برای شما در کانال خودم قرار بدم. amirhaidari.photos فراموش نشه. تا دیدار دیگه و آموزش دیگه و ویدیوهای خوشگل دیگه ای، خدا نگهدار.